همراه میشیم با همکارم نیلوفر پور ابراهیم از پاریس. نیلوفر، از این کنفرانس و اهدافش بیشتر به ما بگو. این کنفرانس به همت فرانسه داره برگزار میشه، کشوری که بسیار تلاش داره میکنه برای کمک به برقراری یک آتش بس در بین حزب الله و اسرائیل و همینطور جمع‌آوری کمک‌های بشردوستانه برای لبنان به دلیل در واقع اون سابقه روابط تاریخی که با این کشور داره. اون چیزی که مقام‌های فرانسوی میگن در وهله اول جمع‌آوری کمک برای مردم لبنان هست که بسیار مهمه. بسیاری خانه های خودشون رو از دست دادن و آواره شدن. طبق گزارش های نهادهای بین المللی بیش از 1.5 میلیون در حال حاضر در لبنان آواره هستن و کمک به اونها نیازمند بودجه بسیار بالایی. سازمان ملل اوایل این ماه میلادی اعلام کرده بود که حداقل 400 میلیون دلار برای در این زمینه نیاز هست. بنابراین تأمین در واقع این درخواست مالی هدف اولیه این کنفرانس تعیین شده. از طرف دیگه اونطور که برخی رسانه‌های فرانسوی از جمله فیگارو گزارش میده، هدف دیگه‌ای که این کنفرانس دنبال میکنه کمک به تقویت بخش‌های امنیتی و نظامی لبنان از جمله ارتش این کشوره که از طریق کمک‌ها در واقع به نوعی تأمین میشه و همینطور بحث بر سر تلاش و درخواست برای آتش بس فوری برای رسیدگی به وضعیت و جلوگیری در واقع از این که وضع از اینی که هست وخیم‌تر بشه و نگرانی‌های موجود تا حدودی بتونه بهش پایان بده. فرانسه تلاش‌های بسیاری در این زمینه کرده، در گفتگوی مستقیم با کشورهای مختلف هم در این زمینه است. شب گذشته امانوئل مکرون رئیس جمهوری فرانسه با نجیب میقاتی نخست وزیر لبنان دیدار و گفتگو کرده، یک بار دیگه تاکید کرده که فرانسه در کنار مردم لبنان و به اونها کمک میکنه و اولویت اولش کمک به کاهش تنش در منطقه است. اونطور که میبینیم، اونطور که گفته شده، دفتر آقای میقاتی هم به این موضوع اشاره کرده و از امانوئل مکرون برای تلاشاش تشکر کرده. این رو هم شاید بد نباشه که بهش اشاره بکنیم که همین هفته گذشته آقای قالیباف به این اشاره کرده بود که فرانسه در گفتگو با فیگارو اشاره کرده بود به اینکه ایران آماده است برای اینکه با فرانسه همکاری بکنه برای اجرای قطعنامه 1701 که شورای امنیت، موضوعی که با واکنش بسیار تند آقای میقاتی روبرو شده بود و اون رو به نوعی دخالت در حاکمیت ملی این کشور توصیف کرده بود. نیلوفر، رسانه‌های اسرائیلی میگن این کشور نگران نتایج این کنفرانس هست. دلیل این نگرانی چه است؟ بله، همونطور که اشاره هم کردی، ایران و اسرائیل به این کنفرانس دعوت نشدن به دلیل شاید نقشی که دارن در این بحران به وجود اومده در لبنان در حال حاضر. اونطور که هارتس گزارش داده، یک نگرانی از اینه که در پایان این کنفرانس بیانیه‌ای صادر بشه که در اون شرایط برای در واقع آتش بس یا آینده لبنان در نظر گرفته بشه و این با انتظارات یا در واقع فعالیت‌هایی که اسرائیل داره انجام میده مغایر باشه. به همین دلیل به نظر میرسه که انتقاداتی در این زمینه در داخل اسرائیل وجود داره، اونطور که هارتس میگه. با این حال این رسانه به این هم اشاره میکنه که روابط اسرائیل و فرانسه با وجود تنش‌های لفظی که وجود داره، با وجود اختلافایی که بین مثلا امانوئل مکرون یا بنیامین نتانیاهو در این هفته‌های گذشته به وجود اومده، روابط نسبتاً خوبی هست. مثلا آقای نتانیاهو و آقای مکرون توی این ماه‌های گذشته، توی این هفته‌های گذشته حداقل 3 بار با هم گفتگو کردن. چنین گفتگوهایی رو به طور مرتب و مداوم نخست وزیر اسرائیل با مثلا رئیس جمهوری ایالات متحده نداشته. نکته دیگه‌ای که وجود داره اینه که فرانسه میتونه نقش مهمی ایفا بکنه به دلیل حضور تاریخی که در لبنان داره و از طرف دیگه گفتگوهایی که میتونه انجام بده و روابطی که همچنان با برخی بازیگران
پیمان در واقع منطقه‌ای داره و راه گفتگو رو مثلا با ایران همچنان نبسته. به همین دلیله که به نظر میرسه که این روابط مهمی میتونه باشه و از طرفی هم میتونه نگرانی ایجاد کنه. مثلا در قبل از اینکه درگیری‌ها و یا حملات در واقع اسرائیل به حزب الله و کشته شدن حسن نصرالله صورت بگیره، ایالات متحده و فرانسه تونسته بودن به یک طرحی برای آتش بس برسن بین اسرائیل و حماس، ولی در لحظه آخر اسرائیل مخالفت کرده بود. باید ببینیم این کنفرانس در نهایت به چه شکل پیش میره و آیا بیانیه‌ای در پایانش صادر میشه یا نه. از کشورهای مختلفی در این کنفرانس حضور دارن، ولی مثلا برخی کشورهای منطقه‌ای برخلاف اون چیزی که انتظار میرفت در سطح وزیر خارجه در اون شرکت نمیکنن. مثلا وزیر خارجه عربستان سعودی اونطور که رسانه‌ها دارن گزارش میدن ترجیح داده به جای اینکه در این کنفرانس شرکت بکنه در اجلاس بریکس حاضر باشه. بنابراین داریم میبینیم که موضوع این کنفرانس بسیار مهمه، ولی احتمالاً در نهایت فقط در جهت کمک‌های بشردوستانه پیش خواهد رفت و نه اون هدف اولیه‌ای که دنبال می‌کرد، اینکه موضوع مربوط به آتش بس و کاهش تنش‌ها رو هم در کنار خودش داشته باشه. متشکرم از تو نیلوفر. همزمان با صحبت‌ها و گزارش تو تصاویر زنده رو می‌دیدیم از این نشست که در پاریس در حال برگزاری است و ورود مهمانان و مقامات سیاسی کنفرانسی که گفته میشه با هدف کمک به لبنان برگزار میشه و نمایندگانی از جمهوری اسلامی و اسرائیل هم در شرکت ندارن. متشکرم از تو نیلوفر پور ابراهیم از پاریس با ما.